میدونستین ESP32 یه سری مشکلاتی داره که به خاطر اونها نباید اون رو بخرین؟ سلام، خیلی خوش اومدین به این ویدیو. امروز میخوایم در مورد مشکلات و معایب ESP32 صحبت بکنیم. توی خیلی از ویدیوها و کانال‌ها میبینین که دارن از کاربردها، آپشن‌ها و امکاناتی که این ماژول به ما ارائه میده صحبت میکنن، اما در کنار همه این نکات مثبت و آپشن هایی که داره یه سری مشکلات و معایبی هم وجود داره که اگر به اونها توجه نکنین میتونه خیلی دردسرساز باشه. امروز توی این ویدیو میخوایم این مشکلات رو با هم دیگه بررسی کنیم و ببینیم که راه حل هر کدوم چیه. خب مورد اول که از بزرگترین مشکلات ESP32 به حساب میاد مصرف برق زیاده. این میکروکنترلر توی حالت فعال به خصوص وقتی که وای فای یا بلوتوثش روشنه تا حدود 100 میلی آمپر جریان میکشه. حتی لحظه راه اندازی وای فای و بلوتوث این مقدار بیشتر هم میشه و تا نیم میلی آمپر ممکنه که برسه. حالا تصور کنین برای پروژه هایی که با باتری کار بکنن، خب این مصرف جریان میتونه خیلی زیاد باشه و باعث بشه که باتریشون خیلی زود خالی بشه. همینطور که خیلی از کاربران هم توی سایت هایی مثل ردیت یا استک اوورفلو این رو بیان کردن و شکایت کردن که مصرف انرژی ESP32 خیلی بالاه و برای پروژه های لو پاور مناسب نیست. حالا چرا این مشکل وجود داره؟ چون اکثر مدل های ESP32 پردازنده 2 هسته‌ای دارن و اتصالات بیسیم هم دارن که خب این اتصالات بیسیم انرژی زیادی مصرف میکنه. حالا راه حل چیه؟ اگر میخواین از ESP32 استفاده بکنین، راه حلش اینه که از مدل های جدیدترش استفاده بکنین که مصرف برق پایین تری داره و یا اینکه اگر از اتصالات بیسیم استفاده نمی‌کنین مثل وای فای یا بلوتوث اونها رو خاموش کنید. مشکل دومی که وجود داره و نسبتاً هم مشکل بزرگیه ADC یا مبدل آنالوگ به دیجیتال. ESP32 ADC 12 بیتی داره اما دقتش پایینه و نویز پذیری زیادی هم داره، به خصوص وقتی که وای فای یا بلوتوث روشن باشه. در این حالت سیگنال ها پر از نویز میشن و خب مقدار دقیقی ممکنه که به شما نده. توی پروژه هایی که حساس هستن مثل اندازه‌گیری ولتاژ میتونه این قضیه براتون دردسرساز و مشکل آفرین بشه. خیلی از کاربرا توی استک اوورفلو یا ردیت میگن که ADC ESP32 غیر خطیه و نیاز به کالیبراسیون داره و بعضیا میگن که حتی بعد از کالیبره کردن باز هم دقتش از رقیباش مثل STM32 کمتره. حالا راه حل این مشکل چیه؟ اینکه میتونین از اکسترنال ADC استفاده کنین که دقیق تره، یا اینکه موقع خوندن ADC تون وای فای و بلوتوث رو خاموش کنین که باعث میشه نویزی که روی سیگنال ها میفته کمتر بشه و بتونین مقدار دقیق تری رو بخونین. همچنین یه کار دیگه‌ای که میتونین انجام بدین اینه که فیلتر نرم افزاری استفاده بکنین یا مثلا از روش‌های مثل میانگینگیری چند تا نمونه استفاده بکنین که عددهای دقیق تر و نزدیک به هم تری به دست بیارید. مورد بعدی که وجود داره گرمای زیاد و حساسیت به نویزه. ESP32 توی استفاده های سنگین مثل پردازش AI که توی مدل های جدیدش امکان پذیره داغ میشه و احتیاج به هیت سینک داره. این میتونه عمر اون چیپ رو کم بکنه یا اینکه پروژه‌تون رو ناپایدار بکنه. از طرفی خیلی حساس به نویز هست، به خصوص توی مدارهای شلوغ یا در صورتی که سیگنال های خارجی تداخل ایجاد کنن، نویز ایجاد کنن، باعث ناپایداری اون پروژه و عملکرد چیپ شما میشه و باعث میشه که کلاً عملکردش دچار اختلال بشه، خوب کار نکنه، کرش کنه و یا حتی باعث ریست های متعدد بشه. در واقع اینجوریه که بدون یه طراحی خوب واسه PCB نویز خیلی میتونه عملکرد این چیپ رو تحت تاثیر قرار بده و باعث اختلالش بشه. خب دیدیم که ESP32 در کنار همه نکات مثبتی که داره، کاربردها و آپشن‌ها و همه امکاناتی که داره به ما ارائه میده، یه سری مشکلات و ایرادهایی هم داره مثل مصرف برق بالا و جریان کشی بالا، نویز پذیری زیاد و ADC نویزی که داره و باعث میشه به ما دیتای خیلی دقیقی شاید نده. اما همه این محدودیت‌ها و مشکلات میتونه با راه حلایی مثل بهینه کردن کدمون، استفاده از یک قطعه خارجی و انتخاب مدل درست ESP32 حل بشه و در اون صورت ESP32 هنوز میتونه یکی از
بهترین انتخاب ها باشه. فقط لازمه که این مشکلات رو ما بدونیم و بدونیم که چطور باید اونها رو برطرف بکنیم. اگر تجربه از مشکلات ESP32 دارین یا مشکل دیگه‌ای باهاش داشتین، برخورد کردین، حتما توی کامنت ها به هم بگین، شاید به بقیه کمک بکنه. خیلی ممنون که تا انتهای ویدیو همراه من بودین. اگر ویدیو رو دوست داشتین حتما لایک کنین و یادتون نره کانال رو سابسکرایب کنین.